سرخط خبرها و مهمترین ها، طالبان دو تن را در غزنی شلاق زدند. افزایش فقر در کشور، یک پسر جوان در قندهار خودکشی کرد. برنامه جانی غذا، بحران اقلیمی یک واقعیت تلخ در افغانستان است. تازه ترین خبر که همین اکنون به دست ما رسید، مشروع خبرها. دادگاه طالبان اعلام کرده که این گروه در غزنی دو مرد را به اتهام بد اخلاقی و دزدی در ملای عام شلاق زده است. دادگاه طالبان روز پنجشنبه با نشر بیانیه در شبکه اجتماعی ایکس نگاشته است که این افراد در ولسوالی مقر مجازات شدند. بر اساس بیانیه هر یک از متهمان 39 شلاق دریافت کردند. در کنار مجازات بدنی یکی از این متهمان به 8 ماه و دیگر به 2 سال حبس تنفیذی محکوم به مجازات شده است. برغم محکومیت نهادهای حقوق بشری، این گروه همچنان به مجازات بدنی شهروندان ادامه میدهد. دو روز پیش نیز طالبان 4 تن به شمول یک زن را به اتهام رابطه خارج از ازدواج و فرار از منزل در ولسوالی کوزکنر ننگرهار شلاق زده بود. افزایش فقر در کشور، یک پسر جوان در قندهار خودکشی کرد. منابع محلی در قندهار میگویند که یک پسر 27 ساله در این ولایت به دلیل مشکلات اقتصادی خودکشی کرده است. منابع گفتند که این رویداد در مربوطات نای نهم شهر قندهار رخ داده است. به گفته منابع، این پسر میزالگو نام داشت و توسط شلی گلوله به زندگیش پایان داده است. مسئولان محلی طالبان نیز این رویداد را تایید کرده است. این گروه جزئیات بیشتر در مورد خودکشی میرزاگل را نکرده است. گفتنی است که پس از تسلط دوباره طالبان بر افغانستان، رویدادهای خودکشی به دلیل چالش‌های اقتصادی در میان شهروندان به ویژه جوانان کشور افزایش یافته است. چند روز پیش هم یک مرد 60 ساله در ولسوالی ژیره قندهار به دلیل مشکلات اقتصادی خودکشی کرده بود. برنامه جانی غذا، بحران اقلیمی یک واقعیت تلخ در افغانستان است. برنامه جهانی غذا بحران اقلیمی در افغانستان را یک واقعیت تلخ خوانده است. این نهاد روز پنجشنبه با نشر پیام در شبکه اجتماعی ایکس نگاشته است که مقدار زیاد یا کم آب می تواند زندگی انسانها را ویران کند. برنامه جهانی غذا افزوده است مقدار زیاد یا کم آب می تواند زندگی و معیشت را ویران کند. این واقعیت تلخ بحران اقلیمی در افغانستان است. طبق اطلاعات، این نهاد تلاش می کند تا توانایی های جامعه را برای مقابله با تغییرات اقلیمی در کشور بالا ببرد. این در حالی است که ماه گذشته خورشیدی نیز برنامه جهانی غذا اعلام کرده بود که نهاد در زمینه پیشبینی از سیل و تهیه مواد غذایی در مناطق پرخطر افغانستان سرمایه‌گذاری میکند. افغانستان یکی از کشورهای متاثر از تغییرات اقلیمی است. طی یک سال اخیر رویدادهای طبیعی به ویژه سیل در کنار تلفات جانی خسارات و هنگفت مالی به شهروندان کشور وارد کرده است. آماج نیوز گزارش می‌دهد. آسیا تایمز: افغانستان به سمت جنگ داخلی برگشته. از روزنامه آسیا تایمز نوشته است که گروه‌های مقاومت مسلح اعضای طالبان را می‌کشند، بمب‌ها را روشن می‌کنند، بی‌ثباتی را برمی‌انگیزند و کشور به سمت جنگ داخلی برگشته است. این روزنامه در ادامه مطلب می‌افزاید که طالبان در مهار داعش که به دنبال ایجاد خلافت در سراسر آسیای جنوبی و مرکزی شکست خوردند. روزنامه آسیا تایمز ادعا کرده که شاخه خراسان داعش در افغانستان در حال گسترش است و طالبان 2% قدرتش را در افغانستان از دست می‌دهد. روزنامه آسیا تایمز روز گذشته در مطلب به رژه نظامی طالبان در 3 سالگرد تسلط این گروه بر افغانستان اشاره کرده و نوشته در واقع در پیش این نمایش نظامی طالبان با چالش‌های قدرتمندی در چندین جبهه دست و پنجه نرم می‌کند. نویسنده با اشاره به حملات مرگبار داعش در افغانستان در 3 گذشته جمله در فرودگاه کابل مقالات شیعه‌نشین و در بامیان علیه گردشگران اسپانیایی گفته است که این گروه در حال گسترش و جلب و جذب نیروهای ناراضی طالبان است. با باور نویسنده، اگر جامعه جهانی تصمیم بگیرد که گروه‌های ضد طالبان را همانند سال 2001 تامین مالی و تسلیحاتی کند، طالبان می‌تواند واقعاً دچار مشکل شود. روزنامه مذکور به حمله‌های جبهات مقاومت و آزادی علیه طالبان اشاره کرده و گفته مقاومت مسلحانه آنها هم در مناطق مختلف در حال گسترش است و جبهه مقاومت با جبهه آزادی افغانستان همکاری می‌کند. نویسنده به شمار از حملات در دو جبهه علیه طالبان اشاره کرده که در آن شمار از اعضای طالبان در مناطق مختلف کشور کشته شدند. روزنامه آسیا تایمز گزارش داده است تا زمانی که طالبان فاقد مشروعیت بین‌المللی باشد، این گروه در میان جبهات ضعیف و نظر می‌رسد. حامد کرزی، سیاستمدار در جستجوی نفوذ و اعتبار میان تناقض‌ها و امیدهای وی.
با آغاز مذاکرات مستقیم طالبان با ایالات متحده در دهکده با صدرلوحی خاص امیدوار بود که این گفتگوها به پایان حضور نظامی نیروهای خارجی و تشکیل یک دولت مشارکتی به حضور طالبان بیانجامد. او در تلاش بود با حضور در نشست‌های بین‌المللی و مشترک با طالبان و ویژه در نشست مسکو به مشروعیت این گروه کمک زیاد کرد. او ممکن است می‌خواست تا جنگ در افغانستان به پایان رسد و طالبان وارد یک روند دموکراتیک شوند، اما آنچه روشن است این که او درک کافی از پیچیدگی ساختاری طالبان و ایدئولوژی این گروه نداشت. البته این اتهام هنوز برآمد کرده پابرجاست که او تلاش کرد تا نرمالیزه کردن طالبان شرایط را برای بازگشت دوباره خود به قدرت از طریق یک اداره موقت دیگر فراهم آورد. تاریخ بیان دارد که احمد کرزی در یکی از این نشست‌ها در مسکو در عقب یک ملای جنایتکار طالب نماز خواند، در حالی که بر اساس نصوص شرعی مذهبی نماز خواندن در عقب انسانی که حتی مظنون به جنایت و گناه از جواز شرعی ندارد. کرزی با این گونه اقدامات ساده انگارانه که در شأن یک رئیس جمهور منتخب نبود نشان داد که ارزش و اهمیت جایگاه تاریخی خود را نمی‌داند و مثل بسیاری از سیاستمداران دیگر افغانستان دچار روزمرگی است. واقعیت این است که در کشورهای دیگر وقتی یک رئیس جمهور یا صدر اعظم منتخب از قدرت کنار می رود، برای همیشه با سیاست عملی وداع می کند و بقیه عمر خود را یا صرف نوشتن و تدریس می کند و یا به عنوان مشاور و کارمند در یک عرصه دیگر بخت آزمایی می کند. سنت سیاسی در افغانستان حداقل از زمان ایجاد این کشور طوری بوده است که سیاستمداران از بطن مادر سیاستمدار متولد می شوند و با سیاست به گور می روند. کرزی نیز از این امر مستثنی نبود و اقدامات وی پس از ختم دوره ریاست جمهوری در سال 2014 همه امر گواه بر این است که وی میخواهد همچنان سیاستمدار باقی بماند و حتی کسی چه میداند که ممکن است بخواهد یک بار دیگر طعم قدرت در سطح بالا را بچشد. البته برای نخستین با تمام انتظارات کرزی برای بازگشت به قدرت با فرار اشرف‌غنی از کشور در 15 آگوست 2021 نابود شد، زیرا طالبان به سرعت وارد ارگ شدند و از سرنوشت افغانستان را به دست گرفتن، بدون اینکه نیاز به سازش با رهبران سیاسی قبلی را احساس کنند. پس از تصرف کابل توسط طالبان، کرزی تصمیم گرفت در کابل باقی بماند و همچنان امید داشت که از طریق روابط خود با طالبان در سطح رهبری به ویژه با ملا برادر در ساختار قدرت طالبان نقش آفرین باشد. اما برخلاف انتظاراتش، طالبان نه تنها امتیاز به او ندادند بلکه بر ارتباطات و محدودیت‌های شدید اعمال کردند و او را تحت کنترل کامل قرار دادند. به نظر می رسد کرزی همچنان امیدوار است که با نفوذ در رهبری طالبان زمینه را برای تشکیل یک لوی جرگه فراهم کند تا از این طریق بتواند یک حکومت مشارکتی ایجاد کند و خود در رأس آن قرار بگیرد. اما به گفته منتقدان، کرزی یا تمایل به درک واقعی طالبان ندارد یا از نظر تحلیلی درک کامل از ساختار ایدئولوژیک افراطی و سرکوبگرانه این گروه نمیخواهد پیدا کند. چنان که در روزهای اخیر تصویری از دیدار او با دکتر عبدالله در حال منتشر شد که دختر 7 ساله‌اش نیز در این دیدار حاضر است. این اقدام کرزی از سوی برخی به عنوان یک حرکت نمادین در اعتراض به سیاست‌های افراطی طالبان علیه زنان تلقی شد. تشکر که تا این دم با ما بودید. برای ویدئوهای بیشتر و تازه‌ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب کنید.